چیزی که خوشمزه است، چیزی که خوبه، همه دوست دارن بگن که برا ماست، ما درستش کردیم، ما اختراعش کردیم، ما خلقش کردیم. نمیدونم اصلا اول به ذهن من رسیده بوده. یه غذایی داریم که انقدر خوشمزه است، یه نصف آسیا میگن برا ماست و من این قسمت رو تقدیم میکنم به مادرم که خدای درست کردن این غذاست. سلام به رفیقای گلم، دیگینیای عزیز. واقعا شما نمیدونید، من دارم یه دوربین میبینم ولی واقعا دلم براتون تنگ شده. امیدوارم که خوب باشید. یه قسمت داریم باز دوباره غذای هندی، اسمش هست باتر چیکن و برای دهلیه، متعلق به 1950 و اینا، ولی واقعا نصف آسیا میگن که آقا این غذا رو ما درست کردیم، انقدر که خوشمزه است. خیلی ساده است. مرغ رو توی سری مواد میخوابونیم جدا، یه سس درست میکنیم، مرغ رو میریزیم تو سسه، تفت میدیم، برنج میذاریم کنارش، برنج هندی میکشیم میخوریم. بریم ببینیم. این غذا غذاییه که با هر تیکه از مرغ که دوست دارید میتونید درستش بکنید. هم فیله استفاده میشه، هم سینه، هم مثل من میتونید مغز روم بزنید. دیگه بستگی به خودتون داره که چقدر وقت دارید، چقدر میخواید هزینه بکنید و حالا چقدر در واقع اون کسی که براش این غذا رو سرو میخواید بکنید براتون عزیزه. توی رستوران ها معمولاً با سینه و فیله سرو میشه، ولی خود هندیا قائل به این قضیه نیستن، با هر مرغی که دم دستشون باشه اینو سروش میکنن. حالا برای مرینیت مرغمون زنجبیل و سیر و پیاز نیاز داریم. داستان اینجوریه، نصف زنجبیلتون نگه دارید. میتونید برای 1 کیلو همه انقدر زنجبیل کافیه، یعنی قد یه قوطی کبریت کافیه، ولی خب ما مرغمون بیشتره. نصفشو نگه میدارید برای مرینیت، نصفشو نگه میدارید برای سس. من نصفشو پوست میکنم، همیشه گفتیم زنجبیل با قاشق، چون خیلی خیلی همه چیزش خوبه. حتی پوستش هم بشورید میتونید استفاده بکنید، ولی به هر حال تو سستون میمونه. نسبت سیر و زنجبیلمون برای مرینیت و برای سس باید مساوی باشه و بهترین کار اینه که شما اینو پیستش کنید، یعنی بذارید توی آسیابی، نمیدونم یه چیزی، خلاصه این حالت خامه‌ای بده. خب این گارلیک جینجر پیسته، نه گارلیک جینجر نمیدونم کات شده، کاتد گارلیک جینجر نیست و حسابی باید خوردش بکنید. اگر که مثل من از آسیاب استفاده نمی کنید، از رنده استفاده نمی کنید، ولی این کارو بکنید، طعمش خیلی بیشتر میشه. مرغامون رو توی اون ادویه و سیر و زنجبیل و پیاز مرینیت کردیم، گذاشتیم کنار. این تا یه روز بمونه خیلی بهتر میشه. دوست داشتید میتونید فلفل تندم توش بریزید. این غذا باید یه مقداری تند باشه، یعنی باید تندی رو قشنگ احساس بکنید. میریم سراغ سسش. سسش هم خیلی آسونه، دقیقاً همون مواد و پیاز و سیر و زنجبیل رو به ترتیب میریزیم توی مایتابه، تفت میدیم، روش گوجه حسابی خورد شده انقدر میزنیم تا این حال گوجه مثل سس بشه. خب نباید گوجه رو احساس کنید، باید یه سس ببینید و بعد اون مرغا رو میتونیم اضافه بکنیم این تو.
گوجه هامون برای اینکه به یه حالت سس برسه نزدیک 20 دقیقه اینطورا باید تفت بخوره، شاید یه ذره بیشتر. اگر که دوست دارید آبدار بشه پیازش رو بیشتر بزنید و میتونید توش آبم اضافه بکنید. من گوجه ها رو میریزم جدا. میتونید شما این کار رو یه ضربم بکنید، یعنی مرغ رو توی همین مایتابه‌ای که پر از گوجه است بذارید همینجوری پخته بشه. ولی من دوست دارم یه مقدار طعمش رو قوی تر بکنم، برای همین مرغا رو اول دوباره یه ذره توی برگ بو روغن و کره تفت میدم، بعد گوجه رو بهش اضافه میکنم. اینم دوباره مثل قسمت قبلی یه جورایی فاند ماست و شما این فاند رو بهتره که از دست ندید، یعنی مایتابه‌تون رو نشورید بهتره. این از آقای کره، یه ذره شوله رو زیاد میکنیم. این از مرغمون. ببین این واقعا همین الان یه جوجه کباب خیلی خفنه. به به. خب مرغامو میریزم. بیا بیرون. خب چون که توی سس باتر چیکنم من برگ بو رو اضافه کردم، اینجا رو برگ بو رو اولش لازم نیست تفت بدید، ولی اگر که تونستید، یعنی اگر که اولش برگ بو تو سس نزده بود، برگ بو اول تو این بزنید، به همین راحتی. میذارم مرغا آزاد بشن و یه مقدار خودشناسیشون زیاد بشه و بفهمن دارن چی کار میکنن، سس رو بهش اضافه میکنم. تو قسمت قبلی گفته بودم هر وقت که تند میشه غذا ما دوست داریم که کنارش گیشنیز داشته باشیم. خیلی ترکیب جالبی میشه گیشنیز و چیزای تند. یه راف چاپ میزنید، یعنی خورد درشت، خودتون رو خیلی خسته نمیکنید. اینو اینجوری مچالش کنید، خب اینجوری رولش کنید و یه 4-5 تا اینجوری بزنید، میریزیدش توی مایتابه و میذارید که عطر و بوش رو توی مایتابه آزاد بکنه. حالا اگر که اینو کم تندش کرده بودید و اصلا کلا تندخور نیستید، میتونید یه دونه فلفل رو اول یه ذره رولش بکنید نرم بشه، بعد سوراخش بکنید، اینو بذاریدش این تو با هم بازی کنن، این به اونا تندی بده اون به اینا مزه بده. خلاصه منم همین کارو میکنم. البته ما خیلی تندش کردیم ولی خب ما تند خوریم.
اینم من میذارمش تو. وای، دوربین رو بیارم نزدیک ببینیم چه قضیه. دیگه ما نمیخوایم اینا بمیرن، ما همین گیشنیزا رو میخوایم تازه باشن. برای همین یه همه ریز همینجا میزنیم. برنجمون هم که آماده شده سرو میکنیم. بیا ببینیم چی میشه. آخه به خیلی خوب درست شده. من اینو میبینم یاد مامانم میفتم. مامان من وقتی میخواد منو خوشحال کنه، میبینه من ناراحتم یا هر چیزی، این غذا رو درست میکنه چون عاشقشم و مامانم بی‌نظیر اینو درست میکنه. این قسمت رو اصلا ما تقدیم میکنیم به مامانا. ما بچه‌ها خیلی کارهای بدی زیاد میکنیم، خیلی قدر ندانیم. ما از همتون شرمنده ایم، همتون رو دوست داریم. خاکی کف پای شما. سرمه تربه چیه؟ این که میزن؟ آره، سرمه چشای ما. خیلی همتون واقعا ماهید و این غذا هم جزو اون غذاهایی که به راحتی توی خونه هر کسی میتونه بیاد و جزو امضاهای هر مادری بشه، چون خیلی راحته یه سری ادویه‌هاشو یه ذره زیاد و کم بکنید، شخصیت‌های جالبی میگیره. برگ بو رو میتونید بذارید بیرون، من دوست ندارم بذارم بیرون، چیز جالبیه. با اجازهتون من شروع میکنم این غذا رو. خیلی خوبه، خیلی خوبه. من این آب رو دارم لذت میبرم. بسم الله الرحمن الرحیم. من همیشه دوست داشتم اینو بتونم مثل مامانم درست کنم و تونستم. خیلی خوشمزه است، خیلی خوشمزه است، واقعا خیلی خوشمزه است. برنج رو خواستید درست بکنید، ادویه هاشو اگر درشت بزنید، این تخم گیشنیز و خود زیره، نه پودر زیره و پودر تخم گیشنیز بزنید بهتر میشه. اگر فلفل خور هستید، اگر تند خور هستید، حتما فلفل آخر توش اضافه بکنید، واقعا عوض میشه. من موفق شدم. عالی این غذا. این غذا واقعا عالیه. من از هند دست نمیکشم، شما هم بخواید من دست نمیکشم، نوکر همتون هستیم، ولی نمیتونم هندو ول کنم. مراقب خودتون باشید. توی یوتیوب، توی آپارات، توی اینستاگرام ما هستیم. از اینکه دارید کامنت میذارید، از اینکه نظراتتون رو به ما میگید، خیلی خوشحالیم. خیلی ممنونیم ازتون. واقعا خستگی از تنمو در میکنید. ارادت دارم. مراقب خودتون باشید تا قسمت بعدی.